بسم الله الرحمن الرحیم. با نام خدا. دوستا، امروز میخوایم که جینراتور تسمی جینراتور موتر نیسان میکرا 2006 بدل کنیم و این خیلی یک طریقه آسان داره. فقط یک جک کار داره که کمک موتر بالا کنیم دیگه. این کار بود تایرش میکشی، تایر دست راستش میکشی، اینجا دیگه دو پیچ دیگه تشویر خلاص میکنیم بخیر و این دیگه هم خلاص میکنیم دیگه. این پلاستیک گلگیرش این طرف میکنیم، میبینیم تسمه اوچت کده معلوم میشه و این تسمه توسط یک تایر بسته شده. همون ویلش که میگه این فقطا از پشت سر پیچ داره 12 میلیمتر است. او را واز میکنیم اول از پشت سر اینمی خود تایر اونمونجا کس جایش هست که واز بستهش میکنی که این تسمه را اعلام میکنی یا شخ بستهش میکنی دیگه. از این پشت سر 12 میلیمتر است. این اول واز میکنی، باز بعد از او 13 و بعضشان 14 میباشه. این واز میکنی خود همی ویلشه تایرشه، بعد از او تسمه خود اعلام میده دیگه. تسمه را به خیلی یک آسانی میکشی و هیچ کدام مشکل خاص نیست. این تسمه را دوستا شما متوجه باشین که بسیار کنده درز شده و شما را شاید نیمایی را اعلام میداد. حالا میبینیم تسمه نو بسیار یک مارکی خوب هم است از گت. اگه بخواین به حساب چندین با 2 سال گارانتی هستی دیگه. این را میگیریم پس بخیر مندازیم و به شکلی که ما کشیده بودیم تسمه را اونمو ترمن مندازیم و یکم ویدیو را نتیر کردیم اونمو شکل میده و پس از پشت سر همو پیچه که ما گفتم خلاص میکنین، تایت میکنین و میبینین که زیاد شخ نباشه، برابر که کنده میشه دیگه. همه قشبه که ایلا نخوره، خودت اگه احساس باز میکنی وقتی که بستش میکنن. این پشت سرش که بسته کردی باز بر از خود این تایر بسته میکنین. تایر که بسته کردین دیگه اینمی یه که بسته کردین دوستا از واشل نوش 14 بوده، از دیگهش که بود که مکشی نمیشه 13 بوده همی پیچش. دیگه را اینه بسته میکنیم، میبینیم یک چک میکنیم که کلی چیز درست در جایش هست که غلط نمانده باشین که باز کنده میشه. بعد از او گلگیرش مندازی، پلاستیکیش اینه مندازیم، 2 پیچ که ما کشیده بودیم پس در جایش مندازیم و بستهش میکنیم بخیر و بعد از آن تایرش مندازیم. این 1 2 3 4 پیچ بعد از یک چکا میکنیم. حال جینراتور ما تای میکنیم، موتر سالان است خوب سیجات میکنه و جینراتور ما بدل شد. ببخشید امی تسمی جینراتور گفتم دیگه، یگانه زبان تق میکنه، ببخشید.